بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. دوستای عزیز، در درس 13 در اسم المتکبر الله هستیم. قسمت اول. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. اسم المتکبر الله سبحانه و تعالی در اسماء الله الحسنى. اسم متکبر الله سبحانه و تعالی، الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان میگه که هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. بناء المتکبر یکی از اسماء و صفات الله سبحانه و تعالی هست. چند نکته ما شما باید در اسم المتکبر الله سبحانه و تعالی بفهمیم. اول نقطه ای است که بفهمیم که هو ذو الکبریاء والعظمة بکمال ذاته و ربوبیته. یعنی الله سبحانه و تعالی دارای کبریا و عظمت است به خاطر کمال ذات و ربوبیتش. چون الله سبحانه و تعالی دارای عظمت و بزرگی هست، بناء صفات کبریا، جلال و عظمت بر از او شایسته هست. از این خاطر هو المتکبر. متکبر برای الله متعال صفت مدح است. چرا؟ ذات با جلال است، با عظمت است، بر از او کبریا و عظمت و بزرگی شایسته هست. اما برای مخلوق المتکبر صفت ذم هست. چرا؟ به خاطر از اینکه این مخلوق صفت کبریا نداره، عظمت نداره، بزرگی نداره. پس وقتی که این غلط تکبر میکنه و خود بزرگ نشان میده، بنابراین این مخلوق چی هستن؟ این صفت است که یعنی غلط است، برای شایسته از این نیست. از این خاطر مخلوق باید انسان این صفت مخلوق نداشته باشه. نداره، چون این صفت نداره. اگر ادعا میکنه بر از او صفت ذم است، به خاطر از اینکه این عاجز و بیچاره و ناتوان هست. پس الله سبحانه و تعالی ذات کبریا هست در ذاتش، در ربوبیتش، در افعالش. کلش به عظمت و جلال الله شایسته هست. ذات با عظمت است، از او خاطر هو المتکبر. دوم، والذی تکبر عن ان یماثله غیره او یشارکه احد فیما اختص به. دیگه چی است؟ دوم نقطه که ما باید در صفت المتکبر الله بشناسیم اویی است که الله تکبر نموده، یعنی بلندی نموده، بزرگی نموده، از این که هم مثل داشته باشه، مانند داشته باشه، شریک داشته باشه در آنچه که مخصوص الله است. الله ذات با عظمت است، شریک نداره. تکبر ان یکون له شریک نداره در ذاتش، در صفاتش، در افعالش، در عبادتش، در احکامش، در نامهایش. شریک نداره که هم مثل از او، همتای از او باشه. از این تکبر نموده، یعنی بلندی نموده. سوم، والذی تکبر عن ظلم عباده، یعنی ذات با عظمتی که از ظلم بنده هایش در بزرگی و عظمت است. در اینجا بسیار با بزرگی و عظمت است که سر بنده ها ظلم بکنه. علامه زجاج رحمه الله میگه الذی تکبر عن ظلم عباده. و علامه ماوردی چی میگه؟ المتکبر عن ظلم عباده. ذات است که در عظمت و بزرگی قرار داره از ظلم بنده هایش. خب، چهارمین نقطه که ما شما بفهمیم هو المنزه عن کل عیب و نقص. چه معنی المتکبر؟ المتکبر ذاتی که دارای کبریا و جلال و عظمت است، ذاتی که از ظلم بالای بنده هایش چی کرده؟ در بزرگی قرار داره و در عظمت قرار داره، بالای که ظلم نمیکنه، و ذاتی که منزه است از تمامی عیب ها. علامه عبدالرحمن السعدی رحمه الله در تفسیر خود چی میگه؟ میگه المتکبر الذي له الكبرياء والعظمه المتنزه عن جمیع العیوب والظلم والجبر. یعنی ذات هست که دارای کبریا و عظمت است و پاک است از هر نوع ظلم و جور و بی‌عدالتی و ای چیزا. الله سبحانه و تعالی
پاک است. علامه بیضاوی رحمت الله علیه هم میگه المتکبر الذی تکبر عن کل ما یوجب حاجتا او نقصانا. ذات متکبر ذاتی هست که تکبر کرده، بزرگی نموده. بر چی؟ به ای که در او کدام نقصان باشه. چهارمین نقطه که در این باید بفهمیم در صفت المتکبر الله والذی تکبر علی عطات خلقه و جبابرتهم. الله سبحانه و تعالی بزرگی و عظمت و تکبر نموده سر مخلوقاتی که اونا چی هستن؟ ظالم هستن، دشمن هستن، جبار هستن و تکبر میکنن و غرور میکنن. و ششم ای که والذی لا یرضى من خالف رسوله، دیگه المتکبر ذاتی که راضی نمیشه از کسی که مخالفت با رسولش صلی الله علیه و سلم بکنه. پس او دارای کبریا و عظمت است، دارای صفات بزرگی و عظمت و کبریا هست. ذاتی که تکبر نموده است از چی؟ از اینکه بالای کسی ظلم بکنه. المتکبر ذاتی که در کبریا و عظمت است از اینکه سر کسی ظلم بکنه و در کبریا و عظمت است از اینکه کدام نقصان و کدام حاجتی داشته باشه. و ذاتی هست که راضی نمیشه از کسایی که با رسولش مخالفت بکنن و تکبر بکنن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.